برای یافتن ارزش تشکرکننده چولک یک ما همه بهایی که در چولک یک بچه گرفتگی همه وی رو جمع میکنیم و شماره بها تقسیم میکنیم. چولک یکی بچه ارزش تشکرکننده چولک یکی بچه میبره. اینو چیکار میکنه؟ مقصد در روند درس در روند همین دو ماه که 5-6 تا بها گرفتگی 10 گرفت 9 8 ما چی میکنیم؟ همه این رو جمع کرده و شماره اونها تقسیم میکنیم. 19 27 34 42 تقسیم 2 میشود چند؟ با شماره اونها 1 2 3 4 5 با 5 تقسیم میکنیم میشه 8 تا از در 2 صد برو اینجا چی میشه؟ اکستت ارزوبی تشکرکننده چولک یک بچه ما برآمد 8. برای یافتن ارزوبی چولک 2 باز همیشه همه بها رو ما جمع کرده و شماره بها تقسیم کرده. ارزوبی تشکرکننده چولک 3 و 4 رو میبره. بعد اون نیم ساله 2 رو میبره. چه نیم ساله رو میبره؟ از هر دو ارزوبی تشکرکننده چولک 1 و ارزوبی چولک 2 ما جمع میکنیم. جمع ارزوبی تشکرکننده چولک 2 و جمع میکنیم و شمارش تقسیم میکنیم به 2 چولک. برای اینکه اینجا 2 چولک رو گذاشتیم 2 چولک جمع نیم ساله یکم میبره. نیم ساله یکم بچه میبره.